صبحی رو یادم میاد، احتمالاً حدود 2 سال پیش. توی کافه نشسته بودم، قهوه‌مو می‌خوردم و یهو تلفنم روشن شد با یه پیامک که میگفت امشب دور همی دوستانه گروه قدیمی دانشگاهه. من فقط نشستم و خیره شدم به صفحه. نه حس هیجان داشتم، نه بیتابی، فقط یه خستگی عجیب. یه فکر که میگفت بازم برم تو اون شلوغی، بازم خودمو مجبور کنم به چت‌های سطحی، بازم بخندم به شوخیایی که برام خنده‌دار نیستن. اون لحظه بود که فهمیدم یه چیزی عمیقاً عوض شده. اون گروه پر سر و صدا، اون چتایی که موبایل رو از کار مینداختن، ناپدید شده بودن و به جاش یه سکوت نسبتاً سنگین اومده بود. اونجا بود که مهمترین سوال زندگیم پیش اومد. من دارم تنها میشم یا دارم گوشه‌گیر میشم؟ اگه تو هم این سوال از خودت پرسیدی، اگه وقتی دور و برت رو نگاه میکنی میبینی جمعا خیلی کم رنگ شدن و خودت یه شب آروم رو به یه دوره همی اجباری ترجیح میدی، بدون که اولا تنها نیستی، دوما دیوونه نیستی، سوما این میتونه نشونه خوبی باشه. حقیقت شماره 1، تو یه متفکر عمیق هستی. بیا از یه نقطه مشترک شروع کنیم. ذهن تو یه خورده عمیقه. تو بعد تموم شدن یه مکالمه ممکنه ساعت‌ها بهش فکر کنی. کلمه به کلمه‌ش رو مرور کنی، لحن‌ها رو تحلیل کنی، معنی‌های پنهان رو زیر ذره‌بین بذاری. فرض کن با یه دوست قدیمی قهوه خوردی، یه گفتگوی معمولی، اما تو وقتی میری خونه ذهنت مشغوله. چرا وقتی راجع به موفقیت شغلیم گفتم یه سکوت کوچیک کرد؟ اون تعریفش از فلان فیلم واقعا از کجا آب میخورد؟ حس میکنم امروز یه جوری بود انگار یه چیزی رو قایم میکرد. مشکل کجاست؟ مشکل اینه که دنیای اجتماعی ما عمدتاً برای ذهن‌های سطحی پسند طراحی شده. چت‌های سریع، گپ‌های بی‌مایه، شوخی‌های تکراری و اینها ذهن گرسنه تو رو سیر نمی‌کنن. تو تشنه مکالمه‌های واقعی هستی، راجع به معنای زندگی، ترس‌ها، آرزوهای عجیب. ولی خب متأسفانه بیشتر ارتباطات در همون سطح اولیه میمونن. پس تو به طور طبیعی خودت رو عقب می‌کشی، نه از روی تکبر، از روی گرسنگی معنایی. و این باعث میشه بعضیا فکر کنن تو سردی یا علاقه‌ای نداری، در حالی که تو فقط دنبال یه عمقی می‌گردی که پیدا کردنش کمی سخته. و این فقط نوک کوه یخه. یه لایه عمیق‌تر هم هست. حقیقت شماره 2، غریزه محافظت از انرژی. بذار یه داستان شخصی بگم. سالها پیش دوستی داشتم که فکر می‌کردم برای همیشه برام میمونه. اعتماد کامل بهش داشتم تا اینکه یه روز فهمیدم چیزایی که فکر می‌کردم بین من و اون یه رازه، تبدیل شده به موضوعات خنده‌دار بین گروه‌های دیگه. اون روز یه درس سخت یاد گرفتم. نه همه درا رو میشه باز کرد، نه همه آدما ظرفیت امانتداری رو دارن. فکر میکنم تو هم یه جایی از زندگی همچین درسی رو گرفتی. شاید بهت خیانت شده، شاید اعتمادت رو زیر پا گذاشتن، شاید قولها رو شکستن. نتیجه چیه؟ تو یه دروازه‌بان برای قلبت گذاشتی، نه یه دیوار آهنی. یه دروازه‌بان هوشمند. میبینی بیرون رو، ارتباط برقرار میکنی، ولی قبل از اینکه کسی وارد حریمت بشه، ازش مدرک معتبر میخوای. برای تو دوستی یه بازی سریع نیست، یه سرمایه‌گذاری عاطفیه. تو عجله نمیکنی. ممکنه این احتیاط از بیرون بی‌علاقگی به نظر بیاد، ولی واقعیت اینه تو نمیخوای دردای قدیمی رو تکرار کنی. این ضعف نیست، این خرد ناشی از زخمه. حقیقت شماره 3، خودکفایی عاطفی. یه سوال ازت بپرسم. آخرین باری که واقعا شکسته بودی و نیاز داشتی کسی باشه که بغلت کنه چیکار کردی؟ احتمالاً جواب اینه خودمو جمع جور کردم. تو از همون اول زندگی یاد گرفتی که در نهایت فقط میتونی روی خودت حساب کنی. تو بهترین تسلی دهنده، بهترین مشاور و بهترین دوست خودتی. این یه فوق قدرته که تو رو در برابر طوفان‌های زندگی مقاوم میکنه. اما پارادوکس بزرگ اینجاست. دوستی واقعی ریشه در آسیب پذیری متقابل داره. وقتی تو همیشه قوی به نظر میرسی، وقتی هیچ وقت دست نیاز دراز نمی‌کنی، مردم باورت میکنن که تو به کسی نیاز نداری. پس پیشنهاد کمک نمیدن. حال واقعی تو نمیپرسن و تو هم تو لاک خودکفایی میمونی. پاره کردن این چرخه نیاز به شجاعت آسیب پذیری داره. گفتن یه جمله ساده مثل اینکه حالم خوب نیست و میدونم برای کسی مثل تو این سخت‌ترین کار دنیاست. حقیقت شماره 4، رادار اصالت و بلوغ عاطفی. حالا این ویژگی‌ها رو کنار هم بذار. عمر، احتیاط و خودکفایی. اینا با هم یه فرکانس ارتباطی نادر میسازن. تو یه رادار تشخیص بی‌صداقتی داری. تقریبا میتونی بفهمی کی داره نقش بازی میکنه. خنده‌های اجباری، تعریف‌های مصنوعی و چیزایی از این دست برای تو مثل یه نوت فالش میمونه. توی مهمونی مردم راجع به قیمت دلار و سریال حرف میزنن. تو ممکنه بخوای راجع به این حرف بزنی که چرا با وجود این همه ارتباط احساس تنهایی میکنی. میبینی فرکانست فرق داره. اینو اضافه کن به بلوغ عاطفی. تو دنیای بزرگسالی یه چیزی هست به اسم درام بی‌معنی. غیبت، حسادت‌های پنهون، بازی‌های قدرت. اگه تو هم از این درام‌ها خسته شدی، اگه ترجیح میدی قبل از واکنش فکر کنی، داره روی موج کاملا متفاوت شنا می‌کنی و متأسفانه هم موجای تو کمن. پس طبیعیه که دایره‌ات کوچیک بشه. تو دنبال آرامش، صداقت و معنا هستی، در حالی که خب خیلی‌ها دنبال سرگرمی، توجه و منفعت آنی هستن. تقصیر تو نیست، فرکانس تو بالاتره. پس یه جمع‌بندی کنیم.
اگه دوستان کمی داری احتمالاً به این دلایله: 1، تو عمیق فکر میکنی تو دنیایی که سطحیه. 2، تو از قلبت محافظت میکنی چون ارزشش رو میدونی. 3، تو خودکفا هستی حتی وقتی این خودکفایی گاهی تنهات میذاره. 4، تو اصالت رو به مصلحت ترجیح میدی و بازی‌های اجتماعی رو بازی نمی‌کنی. حالا بریم بگو، آیا واقعا مشکل از توئه یا از دنیایی که با سرعت و عمق تو هماهنگ نیست؟ راه تو آرومتره، اجتماع تو کوچیک‌تره، اما کیفیت اون اجتماع کوچیک از کمیت هر جمع پرسر صدایی بالاتره. تو برای عمق ساخته شدی، نه برای سطح. تو برای دوستی‌های کم شمار اما ماندگار طراحی شدی، نه برای آشنایی‌های پرتعداد و پرمحتوا. و در دنیایی پر از ارتباطات ظاهری، عمیق بودن گرانبهاترین و نادرترین کیفیته. حالا کاری که میتونی بکنی این هست: قدم اول، داستان ذهنی رو عوض کن. به جاش بگو من ارتباطات اصیل و عمیق رو ترجیح میدم. قدم دوم، یه ریسک عاطفی کوچیک بکن. با یه نفر امن یه احساس واقعی رو به اشتراک بذار. و قدم سوم، تعداد رو رها کن، روی عمق تمرکز کن. و یادت باشه آرامشی که تو تنهایی خودت پیدا کردی یه گنج واقعیه. امیدوارم این حرفا کمکت کرده باشه خودت رو بهتر ببینی و بیشتر دوست داشته باشی. اگه فکر می‌کنی کسی دیگه‌ای هم به این پیام نیاز داره، براش بفرست، چون ما جامعه کوچیک اما قدرتمندی هستیم. کسانی که تو سکوت قوی‌ترین پل‌ها رو می‌سازن.